سلام دوستان، وقتتون بخیر باشه. امیدوارم حالتون خوب باشه. خب دوستان، با جلسه آخر فاندامنتال در خدمتتونم. خداییش تو 3 جلسه براتون جمع جورش کردم فاندو. حالا می‌خوایم با این همه دیگه کاتگوری رو هم انتخاب کردید، فهمیدید هولد کردن چه داستانش چیه. حالا می‌خوایم بریم سر سراغ اینکه چجوری ارز انتخاب بکنیم و اینکه کامل گوش بدید به من ببینید چیکار کنیم. ببینید دوستان، اول که وارد سایت مرجعمون میشیم توی کوین مارکت کپ، همونجوری که میبینید اینا لیست ارزاست. خب من پیشنهادم به شما اینه که صفحه اول کوین مارکت کپ رو زیاد بهش توجه نکنید. بخواید توجه کنید مثلا بین ارزهای مثلا 60 تا 100 رو توجه بکنید، چون اینا ارزهایی که غالبا رشد خودشو کرده. آره شاید 2 برابر 3 برابر بشه، ولی انتظار دیگه 30-40 برابر شدن مثلا از KSM که رنگ 47 $380 الانه نباید داشته باشی، یا چه میدونم FTM یا نمیدونم هر چیز دیگه حالا تو این سبک. اوکی، پس این یه نکته که این صدتای اول میذاریمشون کنار. اینا به درد بهترین ارزها برای ترید دیلی اثبات که حالا میرسیم بهش بهتون یاد میدم، مال وقتیه که شما میخوای ترید دیلی بکنی از این صدتای اول استفاده کن. این از این مثلا. حالا ما میایم پایین. اوکی، اومدیم. خیلی رفتیم. خب الان ما میریم صفحه 2. خب شما میخوای بگردی بعد از صفحه اول که باید کاتگوری تو شناسایی کرده باشی، بعد ببینی که تو چه کاتگوری دنبال ارزی. اینم رفت صفحه 2 رفت. خب اینجا میاد وارد صفحه 2 میشه. مثلا این ارز کوکوین اینجا ارز 101 $11 شده، به خاطر اینکه بایننس ممنوع شد، خیلی رفتن تو کوکوین. خب اینم ارز اونجاست و خب خریداری زیاد شد. اینجا میتونید بگردید ارزهای خوب پیدا کنید. بازم میبینید مثلا اینجا اوما، نانو، آناکر، اینا ارزایی هستن که تو بایننس لیستن، قیمت‌های بالایی داره، باز هم جا داره بیاد پایین. مثلا VGX که این هم تو بایننس چیز لیست شده، اسکایل لیست، SXP لیست. میدید اینا لیست، مثلا دنت لیست، ولی مثلا دنت جز ارزایی که لیست قیمتش خیلی پایینه و مناسبه. مثلا این چیز خوبی میتونه باشه. حالا چجوری در بیاریم این که حالا از طریق لیست بعد اوکی، حالا مثلا من این پروژه رو پیدا کردم، از کجا بفهمم مثلا این پروژه خوبه، پروژه بدیه، چیه؟ بیایم سراغ این که بفهمیم چجوری پروژه رو تشخیص بدیم. من چند تا پروژه خوب و قوی که رشد کردن رو به عنوان مثال بهتون میگم. بعد یه چک لیست درست بکنید که با اون چک لیسته بیاید چیکار بکنید، بیاید در بیارید که این ارز مجازی خوبه یا خوب نیست. میایم اینجا از ارز، من از ارز پولیگون یا ماتیک میخوام شروع بکنم. اینجا میایم سراغ ارز اورکی، تیرا، پولیگون، ماتیک. خب بذارید سایت کوین مارکت کپ بیاد بالا. خب به بخش پولیگون میرسیم. اینجا قیمت ارز پولیگون 1.3 که میدونید جزء ارزهاییه که فوق العاده شدید رشد کرد. فکر میکنم 160-170 برابر رشد کرد. دقیق الان نمیدونم، میتونم در بیارم، حالا در میارم بهتون میگم. خیلی ارزی که رشد. خب اولین نکته‌ای که ما میبینیم که اولین مسئله که میبینیم این ساپلای، اینا رو همه رو چک میکنیم. اوکی، بیایم ببینیم این چی داشته که اینقدر رشد کرده. خب اولین چیزی که میایم پایین، این یک چارت قیمتی داره که من بهتون میگم این چارت رو چیکار کنیم. خب قبل از هر چیز شما قرار بود اولین چیزی که ما راجع به ماهیت ارزهای مجازی فهمیدیم هدف اون ارز. میایم سراغ وایت پیپر. اجازه بدید وایت پیپر پولیگون نوید چه؟ این وایت پیپر پولیگون. اول باید بشینین هدف رو بخونین. انگلیسی بلد نیستی، گوگل ترنسلیت یه دونه ویجت تو کروم داره، من اینجا الان ندارم چون این کروم نیست. میتونید بزنید براتون صفحه رو بالا تا پایین ترجمه میکنه. اوکی، لا تحت و لفظیه دیگه. می چیکار میکنیم؟ میبینید اوکی این اهداف پولیگونه. ماتیک وایت پیپرش رو میخونید، داکیومنتیشن های دیولپرش رو میخونی، حتی لایت پیپرش رو میخونی. لایت پیپر با وایت پیپر تفاوت اساسی داره. وایت پیپر راجع هدف ارزه. من لایت پیپرم باز کنم براتون. حالا بریم سراغ وایت پیپر. توی خوندن وایت پیپر رو باید هدف ارز رو بخونیم. حالا آقا ما از کجا سوال کلیدی کل کریپتو، ما از کجا بفهمیم این هدف خوبه یا بده؟ هیچ کسی پاسخ مشخصی براش نداره، ولی من براتون یه پاسخ مشخص، یعنی هیچ کسی فکر نکنم قبل این ویدیو تا من پاسخ اینجوری به شما داده باشه. ببینید دوستان، بیایم روی نوشتارمون.
ببینید نوشتارمون. خب ببینید دوستان نکته اصلی، یه چند تا نکته بهتون بگم که خیلی مهمه. ببینید دوستان هدف تولید ارز مجازی. سوال اول من از خودتون باید یه سوال بپرس. من میخوام یه ارز مجازی تولید کنم در حوزه ساخت سلولهای خورشیدی. این هدف ارزم. یکی دیگه میخواد یه ارز مجازی تولید بکنه در راستای بر بستر دیفای، در راستای ایجاد ساختار بانکی برای ارزهای مجازی. خب به نظر شما این هدف با چقدر پول به دست میاد؟ این هدف با چقدر پول به دست میاد؟ من الان به تو این یه وام بانکی بگیری حل میشه. این 10 تا وام بانکی هم بگیری حل میشه. حل نمیشه. قصه کجاست؟ توی هدف یک ارز مجازی نکته بسیار مهم اینه که اون ارز قویه که هدف خیلی بزرگی داره که نیازمند هزینه به شدت بالای مالیه که حتی از بانک هم نمیشه وام گرفت. مثال میزنم، الان مثلا پولی که توی مثلا مارکت کپ چه میدونم یه ارز مجازی مثل آدا از 10 تا بانک شاید تو دنیا بیشتر باشه. یعنی از بانک بیشتر پول تو آدا هست. خب یا از بانک بیشتر پول تو اتریوم و بیت کوین هست. خب این دلیلش چیه؟ دلیلش اینه که اهداف اینها اهدافیه که حتی منابع مالی متمرکز، به بانک میگن منبع مالی متمرکز در دنیا، یعنی پول اونجا متمرکز شده. پول یک قشریه. مثلا شما بانک مثلا یه فلان بانک ایکس در ایران داره پول مردم ایران نگه می‌داره، پول مردم آمریکا رو که نگه نمی‌داره، یا بانک آمریکا داره پول مردم آمریکا رو نگه می‌داره. ولی یه موقع یه ارز مجازی هدفی داره که آدمه باید از آمریکا، باید از ایران، باید از همه جای دنیا این سرمایه گذار، در واقع داریم تو این پروژه ها سرمایه گذاری میکنیم دیگه، باید این پروژه ها سرمایه گذار از کل دنیا بگیره تا موفق شه. پس اولین هدفی که باید متوجه بشید موقع خوندن که آیا این هدف با یک پول مینیمم یا در حد یک وام بانکی، یک فایننس مثلا در حد 10 میلیون، 20 میلیون، 30 میلیون، حتی 100 میلیون دلار قابل انجامه. اگر قابل انجامه قطع به یقین، پروژه خوبی نیست. مثلا یارو اومده مثلا ارزهای مجازی کلاهبرداری شت کوینا رو کار نداره. ارزهای مجازی کلاهبرداری اکثرا اهداف پوچی دارن، اهداف واهی دارن که اصلا شما مثلا با یه هزینه ساده هم میتونی بهش برسی. اصلا باید بهش شک کنی. تو چرا رفتی ارز مجازی میرفتی؟ مگه نمیگی تواناییشو دارم؟ میرفتی وام میگرفتی، میرفتی پول اوکی فایننس میکردی، یه همچین کار میکردی. چرا اومدی تو ارز مجازی؟ پس این خط میخوره. باید پروژه هایی باشه که از نظر مالی نیاز به هزینه، اینم یه 2 تا 4 تا ذهنیه دیگه. شما پروژه رو بخونید کاملا باید متوجه بشید که آیا این پروژه به یک سرمایه عظیم نیاز داره یا یک سرمایه معمولی نیاز داره. اوکی، پس این از این قضیه. برمیگردیم روی مرورگرمون. خب پروژه ماتیک رو میتونید بخونید. من اینجا پروژه ها توضیح نمیدم، الکی وقتمون گرفته میشه. پروژه فوق العاده بزرگه که با 10 تا وام بانکی هم نمیتونه شما انجام. پروژه خیلی بزرگه. نکته بعدی، پس اول ماهیت پروژه رو میخونیم در وایت پیپر. وایت پیپر توش اهداف ارز. خب حالا وایت پیپر خوب چه ویژگیایی داره؟ اولا نکته اصلی مرتب باشه. اوکی، حالا مثلا الان وایت پیپر پلیگونه، من وایت پیپر لونا رو هم بیارم. بریم جلوتر. حالا بریم سراغ وایت پیپر لونا. بخوام بهتون یه سری المان یاد بدم که چجوری تشخیص بدید یه وایت پیپر خوبه یا نه. اول باید مرتب باشه. این دوستان من لذت میبرم این وایت پیپر رو میبینم بالا تا پایینش طبقه بندی شده، از کانسپتش گفته، از نودش گفته. بعد دوستان بهتون یه نکته بهتون بگم، باید وقت بذاری. من خودم وقت گذاشتم رو این، اون زمانی که وایت پیپرش اومده بود 1/10 $2 بود، بایننس هم لیست نشده. وقت گذاشتم، خدا شاهده این شاید از من یه چیز حدود 2 هفته وقت گرفت بالا تا پایین این پروژه رو در آوردم. خب چون می‌خواستم سرمایه‌گذاری سنگین بکنم، 1 هفته 2 هفته وقت گرفت، خوندم تا مطمئن شدم پروژه خوبیه سرمایه‌گذاری. الان $1 الان 35-40 دلار لونا. خب پس نکته که خیلی مهمه اینه که شما درک بکنید، بشین و بخونی. اوکی، اول
طبقه بندی شده باشه، بین تر و تمیز، مرتب، اصلا چیز درست درمونیه. نمیدونم کانسپتشو گفته باشه، اکوسیستمشو گفته باشه، نحوه بین یه چیز نکته مهم بتون راجع وایت پیپر بگم، اینکه من ایدم ایکس باشه، چجوری میخوای انجام بدی؟ یعنی اگه نقشه راهی نباشه چجوری میخواد اینو انجام بده اصلا به درد نمیخوره. چجوری میخوای کد بزنی، چیکار میخوای بکنی، این بعد تو کل وایت پیپر بخون. پس اول مرتبیش، دو اینکه چجوری اینو شکل داده، نکته سوم اگر روی بستر اتریوم یا روی بستری بود که اسمارت کانترکتش حتما باید کانترکتشو ببینید، اصلا اسمارت کانترکت داره، حتما باید این کانترکتشو بخونید، ببینید از چه المان‌هایی، از چه ابزاری استفاده کرده. یه 20 تا وایت پیپر که بخونید اصلا دستتون میاد کدوم ابزارا جدید نوعه. مثلا میای میبینی این 10 مثلا یه ابزاری پیدا میکنی، حالا من اینجا اسمم نمیبرم، اینا بعد خودتون در بیارید دیگه، اینا آموزشی نیست، اینا چیزای تحقیقی. خب من بدم میاد لقمه آذر آماده، دارم سرخط رو بهتون میدم. یه موقع شما میبینی میخونی، خب 10 تا مثلا 10 تا وایت پیپر میخونی، میبینی مثلا 5 تا قویش از 2 تا 3 تا تکنولوژی مشابه دارن استفاده میکنن. عملا میفهمی این تکنولوژی عجب تکنولوژیه که تو همش ناخواه ذهن دنبال اون تکنولوژی است تو پروژه‌ای که داری میخونی. اگر اون باشه اصلا میتونه پروژه خوبی باشه. حالا میخونی مثلا میبینی که مثلا اینجا نوشته مثلا ما اومدیم با راست برنامه‌نویسی کردیم، از چه چیزایی، از چه زبان‌های برنامه‌نویسی استفاده کردیم. مثلا یکی از چیزایی که خیلی مهمه میزان تکنولوژی زبان برنامه‌نویسی که توی این اسمارت کانترکت استفاده شده. مثلا لونا از تعداد زبان بسیار زیادی توی برنامه‌نویسی راست استفاده کرده. اینجا میبینید دیگه از سالیدیتی استفاده کرده، میگم از زبان‌های و تکنولوژی‌ها و فناوری‌های مختلف استفاده کرده که به این پروژه قدرت میده. خب بعد میبینی اینجا اومده بهش گفته دلیل اینکه ما اصلا اینو ساختیم رو داره به شما میگه، داره بهشون میگه که دیفای اپلیکیشن داره، میگه یوزرامون داره زیاد میشه و بعد از شما مثلا درخواست خرید میکنه. اینجا راجع به اسمارت کانترکتش لابل توضیح داده. خب هسته یکی از چیزایی که توی وایت پیپرها باید قطعه به یقین مطالعه بکنه راجع به هسته یا کور اصلی. این کور اصلی معمولا یه سری راهنماست برای اینکه دیولپرها یا کسایی که میخوان از این استفاده کنن بتونن. این باید یه چیز کاملی باشه. چرا؟ چون هر چقدر کامل‌تر باشه دیولپر و برنامه‌نویس بیشتری روی بستر این کار میکنن و چیزهای متفاوتی ایجاد میکنن و همین چیزهای متفاوت میتونه چه اتفاقی رقم بزنه، این چیزهای متفاوت میتونه مشتری بیشتر، خریدار بیشتری واسه این ارز بیاره. پس مرتب بودن، طبقه بندی شدن، کور، راجع به کانترکت توضیح دادن، جزو المان‌های اصلی، یعنی راجع به برنامه‌نویسی، نحوه اجرا، همه اینا جزو المان‌های اصلی وایت پیپر. اینا رو باید تو وایت پیپر پیدا کن. اگر تو وایت پیپر نباشه قطع به یقین پروژه معیوبی خواهد بود. این از مقوله وایت پیپر. پس یه سری المان تو وایت پیپر بهتون گفتم که باید حتما این وایت پیپر اینو داشته باشه. ببینید چه وایت پیپر کاملی مشخصه روی پروژه وقت گذاشته. حالا نکته بعدی پس از وایت پیپر، اینجا توی کوین مارکت کپ هم بیارم بهتون نشون بدم، میبینید تیرا لونا. خب اینجا بعد از این که ما وایت پیپر رو بررسی کردیم قطع به یقین باید سورس کدش رو بررسی کنیم. حالا ما سورس کد رو روی لونا بزنیم به شما میگه که Terra project doesn't have any pin public repositories yet. میگه آقا ما ارائه پابلیک نداریم. خب و اینجا میگه که ما شیفت کردیم توی تیرا مانی. ما اینو اینجا کپی پیست میکنیم. خب اینجا میبینید که شیفت کرده بودن، اون ریپوزیتوریشون عملاً مخفی شده بود، یعنی پنهانش کرده بودن، قطعا به سری آدم خاص دست رسیدن، یه شیفت کرده بودن توی جای پابلیک. بیایید اینجا آقا این ریپوزیتوری رو ببینید. الان این همه توضیحات نوشته بود توی وایت پیپرش که ما این برنامه رو داریم، اینو نوشتیم، این کارو کردیم، اون کارو کردیم. آقا بیا اینجا ببین آیا این کارو کرده، آیا این زبانه. بعد میای میبینی به به کاملا همه چیزهایی که برنامه‌نویسی شده به صورت سورس کد در اختیار قرار داده شده. تعداد ریپوزیتوری بالا میتونه بسیار به یک پروژه اعتبار بده به دلیل اینکه مشخص کار شده.
نکته بعدی تعداد یک مهمه، دو میزان آپدیت شدن. یعنی ببینید شما هر ریپوزیتوری این 29 دقیقه پیش آپدیت شده، این 3 ساعت پیش آپدیت شده، این نمایش چیه؟ نمایش پویا بودن، نمایش اکتیو بودن اون تیمه. هر چقدر این بیشتر آپدیت بشه، هر چقدر ببین اینا چرخصا یه دونش باشه فایده نداره، کل چک لیست باید باشه، وایت پیپر درست، طبقه بندی درست، بالا پایینش درست، اینم درست. اینکه این باشه اون نباشه به درد لاجرز دیوار میخوره، اصلا به درد ما نمیخوره. خب فکر نکن الان بگردی و این چقدر آپدیت زیاد میده. خب اوکی آپدیت میده، چه هدفی داره، چه چیزی داره، همه چیش باید جور باشه. حالا ببینید چه پروژه پویایی 29 دقیقه پیش آپدیت داده رو کدش، نمیدونم 3 ساعت پیش. ببینید پروژه اکتیوه. خب یعنی پروژه همین امروز هم روزانه داره آپدیت میشه. این یکی از نکته مهمه که توی سورس کده که پس تعداد ریپوزیتوری بالا. نکته بعدی میزان آپدیت بالا که هر چقدر آپدیت بالاتر باشه یعنی به روز ثانیه سریعتر بشه، نتیجه پیشرفت پروژه بیشتر. این سری نکته دیگه، این وریفای شدن توی گیت هاب المان زیاد مهمی نیست ولی المان بسیار خوبیه، یعنی اکانت وریفای شده است، شخصیت پشتش شخصیت درست درمونیه. و بعد نکته بعدی این زیاد المان دقیقی نیست که دارم بهتون میگم ولی یه موقع‌های جواب میده. تعداد تکنولوژی که یک زبانه به یک ارز استفاده کرد، یعنی از جاوا اسکریپت، راست، گو، تایپ اسکریپت و پایتون استفاده کرد. اوکی از 305 تکنولوژی. این نشون دهنده تیم قویه که 5 تا تکنولوژی بسیار قوی و بروز برنامه‌نویسی داره. ولی مثلا ارز داریم، حالا اسمم نمیبرم، ارز داریم 2 تا زبان استفاده کرده ولی پروژه قویه، زبونای سختیه. 2 المان وجود داره، یکی تعداد تکنولوژی هاست که استفادهش زیاد باشه، 2 یه موقعی هست طرف نوشته با یه زبون خیلی سخت یه بلاکچین پیاده سازی کرد. خب مثلا اونم میتونیم ما لحاظ بکنیم. اوکی نکته بعدی که وجود داره این که چند نفر دارن روش کار میکنن و همین اینا نکتهایی که خیلی مهمه. توی گیت هاب باید دنبال این نکته باشید: تعداد تکنولوژی، تعداد ریپوزیتوری ها، وریفای بودن، لوکیشنشون سینگاپور، حالا اون زیاد اهمیت خاصی نداره. و بعد همین که آپدیت هاش، این هم از گیت هاب هر پروژه. بس گیت هاب پروژه ها هم اینجوری با هم بررسی میکنیم. پس وایت پیپرش رو بررسی کردیم، سورس کدش هم بررسی کردیم، میریم وارد سایت میشیم. خب من از سایتی که میخوام اینجا استفاده کنم میخوام سایت شیفت بدم، لونا رو بررسی کنم. لونا سایت خوبی داره. خب وارد سایتش بشین، المانایی که من میگم رو داره. خب بخوام برم سراغ ارز ناشناخته تر بریم سراغ OXT. میخوام سایت رو OXT بهتون توضیح بدم. OXT با OXT اختصارش ارز ارکید اسمش. اوکی OXT هدفش VPN بر بستر بلاکچین وارد سایت میشه. چند تا المان تو سایت مهمه، چند زبانه بودن. اوکی ببینید که چند زبان است. اوکی حالا یه 2 تا قلق بهتون بگم. سایتی میرفت توی سایت ارز مجازی دیدید فقط انگلیسی و نمیدونم مالزی و اندونزی تنها زبونشه، شک کنید، خیلی هم شک بکنید. توی ماکائو، توی مالزی و توی اندونزی و این کشورها گروه هایی هستن، تیم هایی هستن 20 نفره، بعضا 100-150 نفره. اینا کارشون تولید ارزهای مجازی، حالا از شیت کوین یا فیک کوینه، چون این دوتا فرق میکنه. خب تبلیغات میکنن، مثلا تو آی سی او یا تو آی سی او میخری یا اصلا تو صرافی ها میخری، $1 $2 $3 $, حالا با یه عدد و قیمتی یه تعدادی میفروشن، بعد اصلا پویا پروژه جمع میشه یا با مغز قیمتش میخوره زمین. اینا اون تیمان، توی اون تیما قرار نگیرید. اوکی نرید، یعنی دیدید سایتش اینه بدونید که یه جای کار میلنگه. اصلا از این راه یه تیمی اونجا، یه تیم بکنم 5 نفره هم بودن ولی خیلی تیم قوی، جزیره خریدن از همین راه این به این سبک کلاهبرداری کردن. خب تو ایران هم داشتیم دیگه، یکی از همین صرافه معظم که ما 100 بار گفتیم توی صرافه ایرانی که چیف فول ارائه میدن نرید، داشتیم که همین کاری کرده بود و پول خورده بود رفته بود. حالا بریم، این قضیه اپیدمیه، تو ایران هست، خارج هست، حالا هر کی اشل دیگه، در حد جزیره اینا در حد $5-6 میلیون. حالا میریم سراغ ارکید. اینجا زبانو باید حتما چک بکنید، قطعا زبان باید تعداد زبان‌های مناسبی باید داشته باشه. نکته بعدی، ما از کجا شروع کنیم؟ میایم از پایین شروع. همین که حالا یه سایت وزینی باید داشته باشه، دیزاین خوب و اینا دیگه، حالا چیزای ساده‌ای که همه میفهمن دیگه. برید توی سایت بچه‌بازی، اصلا وایت پیپر بعد برید توی سایت مثلا کودکانه میفهمید که مثلا اینا کار خاصی نمی‌کنن. خب حالا بیایم پایین، از پایین شروع کنیم.
من یه بار سایتش از بالا تا پایین دیدم که براتون بررسی بکنم. نکته اول، از پایین شروع کنیم. فعالیت تو سوشال مدیا. ارزهای قوی باید تو سوشال مدیاشون فعال باشن، خصوصا توییتر، خصوصا توییتر. تعداد فالوور تو توییتر، تعداد ریتوییت شدن توییت هاشون، هم خود ارز توییتر قوی باید داشته باشه، هم برید پیدا کنید توییتر صاحب ارزو ریتوییت خوبی داشته باشه. هر چقدر توییتر فالوور بیشتری داشته باشه، میدونید تعریفش براشون ما چیه، اصلا به چه کارمون میاد. ببینید وقتی که توییتر دنبال کنندش زیاد باشه، یعنی ما یک دنبال کننده بالایی تو توییتر داشته باشیم، ارز میاد چیکار میکنه؟ ارز میاد آپدیت هاش رو کجا قرار میده؟ توی توییترش یا توی شبکه اجتماعیش. من اینجا میذارم توی مدیاش، حالا توی سوشال مدیا، حالا توی سایتش هر چیز، ببین اینجا قرار میده. نکته بعدی، وقتی اینجا قرار میده هر چقدر دنبال کنندش بیشتر باشه، خب تعداد بیشتری اینو میبینن دیگه، این بازدید بیشتری میاره. خب مثلا اینا نمیبینن دور هم باشن که این بازدیده باعث خرید بیشتر میشه، نتیجه قیمت میاد بالاتر. اوکی، پس یه ارتباطی بین این داره. پس حتما توییتر، لینکدین، خصوصا توییتر تو ارز مجازی هر چقدر دنبال کننده بیشتری داشته باشه، اون ارز احتمال پامپ شدن بیشتری داره. حالا برمیگردیم روی سایت OXT. پس فعالیت در شبکه اجتماعی، چه خودش چه صاحب ارز، بسیار بسیار مهم. بریم بالا. خب برگردیم بالا. خب نکته بعدی، از این گوشه شروع میکنم به این ور میریم جلو. از کانتکت شروع میکنم. ببین چه چیزایی باید بگردید دنبال کانتکت. نکته اولی که باید داشته باشه آدرس درست، ایمیل درست. حتی یه ارزی رو میخوام، من لونا رو میخواستم بخرم، دوبار به این پشتیبانی که اینجا گذاشته بودم، بعد پشتیبانی داشت پیام دادم، ایمیل زدم، صحبت کردم. ببین مثلا کسی اونجا هست نیست، شما سرمایه گذاری میخوای بکنید، بعد این المانا رو ببین. اصلا من یکی از دلایل این که میگم اگر کسی رو میشناسید که بلد ارز پیدا کنه و ارز موفق رو پیدا، قدرش رو سر تا پاش رو طلا بگیرید، چون خیلی المان مهمیه. خب حالا کانتکت اینفو، آدرس درستی داشته باشه، بعد دیگه حالا اسم و فامیل و اینا مثلا میتونید اینجا باشه اطلاق. این چیزایی که خیلی مهم هستش. آدرس پستیشون بود. به نکته بعدی، وبلاگ. ارز باید وبلاگ پویایی داشته باشه. ارزایی که رو به پیش رفتن وبلاگ‌های پویایی دارن. یعنی چی؟ یعنی اخبار ارز خودشون رو منتشر میکنن. اوکی، مثلا اینجا نوشته که OXT now available on KuCoin، یعنی داره میگه که تو کوکوین داره لیست شده و میتونن توی کوکوین ترید بکنن. نکته بعدی، فرق توکن و کوین رو اینجا بهتون بگم، میخوام اینو بگم. این توکن ها اصطلاحاً از بلاک چین های اجاره‌ای استفاده میکنن. یعنی بلاک چین مال یک کوین دیگه است، از اون استفاده میکنن. ولی کوین ها بلاک چین اختصاص خودشون دارن، مثل اتریوم، مثل بیت کوین. اینا بلاک چین مثل ONT، اینا بلاک چین اختصاصی خودشونو دارن. خب نکته کجاست؟ نکته اینجاست که توی این بستر مثلا OXT روی بستر اتریومه. باید حتما ببینید که آقا این راجع به اتریوم خبری میره، اصلا راجع به اون بستری که روشه خبری، مثلا بیا اینجا دسته‌بندی داره، مثلا راجع به VPN، decentralization، اتریوم، network analysis، privacy events، partnership، open source، blockchain، company updates و همه اینا توضیح داده. می‌بینید که اینجا راجع به اتفاقهای بسیار راجع به خود اتریوم هم که روشه اصلا تاپیک داره. اوکی، و دسته‌بندی داره که می‌بینید اینجا خبرایی که راجع به اتریوم بوده، هارد فورک لندن، NFT پرایوسی و همه اینا رو سعی کرده توضیح. وبلاگ پویا نمایش دهنده تیم قوی در اون ارزه. اینم خیلی مهمه. حالا بریم سراغ about. بخش بسیار مهمه about. یکی از المان‌های بسیار مهمی که میتونید بفهمید این ارز درست درمونه aboutش. اوکی. حالا اینجا توی about میبینید که اینها اسم و فامیل کوفاندر، CTO، کوفاندر اینا رو گفت. بهترین مثالی که من میتونم واسه این سایت ها بیارم سایت پولیگونه و ماتیک. بذاریم تو سایت ماتیک این وایت پیپرشه، اباوتش رو بزنیم. میدونید همه سایت ها هم همون المانا رو داره. اباوت داره، کانتکت داره، وبلاگ داره، یعنی المانا ثابته، فکر نکنید. خب ببینید اینجا از کوفاندرش، از کوفاندرهای متفاوتش و از کسایی که دارن اینجا کمکشون میکنن اینجا نام برد. آقا
من یه پروژه بزرگی میخوام انجام بدم، مثلا ما نمیتونیم دوره به اسخر آقا بقال بگیم بریم بره والمارت بیا شعبه والمارت بگیره، چون در قد و قامتش نیست. باید ببینی آیا این هدفی که اینا نوشتن در قد و قامت این تیم هست یا نه. برای اینکه اینو بفهمی، نکته اول اکثر ارزهای مجازی کوفاندراش و حالا مسئولاش خودشون برنامه نویسن، اصلا اینو نوشتن. بعد ببینی آقا این اصلا کاری نداشته باش، طرف این سری اصلا بد برداشته، طرف پولدار نیست، بدبخت بیچست، طرف باید تکنولوژی بلد باشه، باید برنامه نویس باشه، به پولدار بودن نبودن نیست. خب اینجا بریم سراغ این، میبینیم این آقای کوفاندر پلیگون مثلا چه لینکدینی داره، چه گیت هابی داره. بریم سراغ لینکدین، میخوام به آقا ببینیم مثلا کیه دیگه، میخوام بفهمیم کیه. خب اوکی، یه لحظه اجازه بدیم، برای اینکه اینو دور بزنیم مجبوریم که حرکت زیبایی بکنیم. خب یه لحظه اوکی. خب اولین کاری که میکنید بیاید تو بخش about، اسم طرف رو کپی کنید، تو گوگل سرچ کن. اسم طرف رو کپی کنید و توی گوگل سرچ کن. ما اسم اینو سرچ کن. خب لیدید که لینکدینش آورد، توییترش آورد و اینجا عکساشو میاره که عضو پلیگون. این اولین چیز اعتباری طرفی که آقا میزنی اسمشو تو گوگل بیاد بالا، اصلا ببینیم کیه این آدمی که داریم پروژه. بعد اکثرا دوستان یادتون باشه الان ماتیک معروف ارزای چپرچلاق، بعد بگردید حسابش کار درسته یا نه. این الان دیگه مشخصه کار درسته. خب بریم سراغ لینکدین. خب حالا میایم تو لینکدین. اول صاحب این ارزه لینکدین به ما چی میده؟ به ما سابقه کاری میده. لینکدین شبکه اجتماعی کار. میایم اینجا این آقا مثلا این که میگه من یه ارز خفن رو میخوام بزنم، اصلا تجربه داره، کجا کار کرده. میایم میبینیم که اکسپریانسش، تجربهش، خب سی او و سی تی او خب ماتیک بوده که میدونیم. بعد میبینیم که تجربه هایی داشته، دیتا ساینتیست بوده و توی حوزه سافتور و سافتور انجینیرینگ مهندسی نرم افزار کار کرده. خب میخوره. دانشگاهی هم که کار کرده رو خب ما میبینیم، فکر میکنم یک دانشگاهی در هند. اسکیلش رو هم میبینیم. مهمترین بخش این قضیه اینا نیست. مهمترین بخش این قضیه بریم پایین، یک نظرات و اتفاقاتی که راجع به این آدم میدن حتما بخونید. مثلا 2 تا نظر راجع به این آدم اینجا داده شد، نظرات رو بخونید ببینید اصلا مردمی که با این کار کرده چجوریه و بعد اسکیلی که این آدم داره. حالا ما میایم روی اباوتش هم یه سیمور میزنیم، اینجا بخونید اباوتش هم بخونید ببینید اصلا آدم کننده این کار هست یا نه. اکسپریانسش هم که چیزای شغلی هم که داشته ببینید اصلا توی جاهای درست درمونی کار کرده یا نه. از این طریق لینکدین میتونید بفهمید که این آدم قوی هست یا نه. اگه قوی بود که فبه، قوی نبود شک میکنید، میگید این پروژه امکان داره آدم خوبی پروژه خوبی نمیشه چون آدم قوی پشتش. این از لینکدین به دست اومد. میایم سراغ، برمیگردیم روی پلیگون، خب برمیگردیم روی وبسایتش ماتیک. اینا راجع به همه ارزها میایید تیماشو نگاه میکنید. برمیگردیم دوباره راجع به about و بعد میریم سراغ تیم. خب نکته بعدی، غالبا اونایی که برنامه نویسن اکانت گیت هابشون هم اینجا گذاشتن. بعد از لینکدین میریم سراغ گیت هاب با علامت گربه.